درود دوستان، رسول بهاری هستم. به کانال من خوش اومدید. امروز دستگاه پوکو X3 پرو برام اومده. با مشکل رایج سی پی یو میریم کار ریوال سی پی یو رو با هم دیگه انجام میدیم. من توی این ویدیو تمام مراحل رو جز به جز براتون رکورد میکنم و قلقه های تعمیرات و قلقه های ریوال سی پی یو رو براتون قرار میدم. امیدوارم که این ویدیو به درتون بخوره و بتونید استفاده کنید. مرسی که همراه منید. بریم با هم دیگه کار انجام بدیم. خب درودی دوباره دوستان. ریوال سی پی یو دستگاه پوکو X3 رو داریم، پوکو X3 پرو. با هم دیگه مراحل انجام میدیم. من نکات و قلقای تعمیراتیشو بهتون میگم. امیدوارم که به کارتون بیاد، لذت ببرید. من کار یواش انجام میدم و سعی میکنم همه مراحل رو براتون بذارم، جایی رو استوب نکنم. شما هم با حوصله و با دقت نگاه کنید. 100% یاد میگیرید و میتونید خیلی حرفه‌ای این کار رو انجام بدید. یه مقدار گرم میکنیم که این چسب روش باز بشه. یه چسب سفت و محکمی هم داره. ببینید دوستان، من خودم سی پی یو رو بدون اینکه شیلد ها رو جدا کنم سی پی یو رو در میارم. ولی چون میخوام تمام مراحل کار رو بهتون نشون بدم و از ابتدا شروع کنیم، فرض بر این که شما دارید نگاه میکنید مبتدی هستید و اون تسلط خاص رو ندارید، به خاطر این مرحله به مرحله همه کارا رو انجام میدم. چیزی جا نمونه. با یه کفچین اول شیلدا رو جدا میکنیم. برای جدا کردن شیلدا دمای هیتر رو 220 میذاریم. من اینجا هر جا گفتم دما هیتر، حالا هر عددی یا اینکه باد هیتر هر عددی، معیارم هیتر کویک 1300 تیار 1300 A هست و حالا شما میتونید با هر هیتر دیگه ای همین دمایی که من میگم رو کالیبره کنید و به دست بیارید. با دمای 220 دور شیلد رو گرم میکنیم. خب شیلد رو کامل در بیارم که ببینید چجوری شیلد در میاد. خیلی با دقت باید شیلد رو در بیارید تا به SMD های روی بورد آسیب نرسه. دمای 220 به دستگاه آسیب نمیرسونه، به بورد آسیب نمیرسونه، هیچ مشکلی براتون به وجود نمیاد. خیلی با حوصله قشنگ گرم کنید. وقتی گرم کنید اون قلایی که داره نرم میشه. من سعی میکنم از این گوشه بالای هارد شروع کنم به کندن شیلدا. بورد از گیره جدا میکنم که راحت‌تر بتونم کار انجام بدم و شما کامل ببینید.
همیشه برای در آوردن شیلد، حالا چه توی گوشی‌های سامسونگ چه گوشی شیائومی، از اون قسمتی شروع کنید که SMD ها و قطعات کمتری داره. اگر یه قسمتی از برد پوسته داد و اون پوسته ها کنده شد، یعنی پوسته های روی برد، اصلا جای نگرانی نیست. فقط این که با حواستون باشه عمقی نباشه اون کنده شده ها، قسمت هایی کنده میشه. مرحله به مرحله چون برد حرارتش از دست میده دوباره گرم میکنیم، با همون دمای 220 درجه شروع میکنیم به در آوردن شیل. ویدیو ممکن طولانی بشه، ولی واقعا کسی که میخواد کار CPU انجام بده و از این راه کسب درآمد کنه، بهتر کامل و با دقت این ویدیو رو ببینه، کارهایی که میگم رو انجام بده. قلقا و راه حل‌های خیلی زیادی توی اینترنت هست، یعنی که اساتید آموزش دادن، همشون قابل احترامه و در بیشتر مواقع درسته. هر کس از قلقای خودش استفاده میکنه برای کار. اینجوری نیست که حالا من از این روش استفاده میکنم همه از این روش استفاده کنن. شاید شما هم بعدا که حرفه‌ای بشید تو کار قشنگ یاد گرفتید، حالا از تکنیک‌های خاص خودتون استفاده کنید. شیلدر رو همینطور با دقت دوباره وقتی میبینیم که برد دماش از دست میده بازم گرم میکنیم، همینطور یه ذره میریم جلو. من خودم برای در آوردن CPU و ریبال CPU و دیرم دستگاه معمولا شیلد در نمیارم، ولی الان شیلد در آوردم. فرض بر این که خودم هم یک آدم مبتدی هستم و میخوام برای اولین بار این کار انجام بدم. شما با تمام مراحل کار آشنا بشید. خب همونطور که میبینید شیلد جدا شد. چند نقطه رو همونطور که مشاهده میکنید، مثلا اینجا پوستش کنده شده، اینجا هم پوستش کنده شده، ولی چون اینا مسیرهای منفی دستگاه است هیچ مشکلی براتون ایجاد نمیکنه و در روال کار این مورد زیاد پیش میاد. خب دوباره دستگاه رو میبندیم، برد رو میبندیم روی گیره. برد روی گیره خیلی فشار ندید، چون وقتی برد روی گیره محکم ببندید، زمانی که حرارت میدید برای در آوردن CPU برد دستگاه تاپ میگیره. خب من یه مقدار زوم کردم روی ویدیویی که دارم با دوربین میگیرم و سعی میکنم دوربین لوپ هم رو حالت فوکوس قرار بدم. برای شروع کار دور تا دور برد نگاه میکنم. خب من معمولا از یه هدسینگ کوچیک استفاده میکنم برای اینکه روی دیرم بذارم، دیرم زیاد گرم نشه. چون ببخشید گفتم دیرم، یه هدسینگ میذارم روی آیسی هاردم گرمو نبینه، آسیب نبینه، چون هارد این دستگاه فوق العاده حساسه. دما هیتر رو میذارم 220 و باد 30 و شروع میکنم به تمیز کردن چسب های دور آیسی. دوستان دقت کنید چسب های دور آیسی کامل باید تمیز بشه. برای این کار اصلا عجله نکنید،
هر چقدر چسبا تمیزتر بشه شما هم کارتون تمیزتر و بی‌نقص‌تر در میاد. اگر این چسبا تمیز نشه دور این SMD ها، شما زمانی که میخواید CPU رو در بیارید حرارت بیشتری چون میدید این چسبا باد میکنه و SMD رو با خودش میکشه میاره بالا و اون غلی که زیر SMD در واقع میگن DC میشه، دیسکانکت میشه. شما کار ریوال CPU رو انجام دادید، تموم شده، ببینید که چرا جواب نداده. دلیلش اینه که یکی از این SMD ها، یعنی که مقاومت هایی که دور CPU هست، ممکنه یه مقدار به خاطر اون چسبای دورش بالا اومده باشه و همین هم باعث میشه که اون لاین دیتایی قطع بشه. با دقت کامل و بدون اینکه عجله کنید تمام چسب ها رو پاک میکنید. دمای 220 هیچ آسیب به دستگاه نمیرسونه، اصلا نگران نباشید که بگید که بترسید یه وقت که دستگاهتون آسیب ببینه. خیلی راحت چسبا رو همه رو نرم میکنه و شما میتونید به کارتون برسید. یه جایی که میبینید چسب نرم شده دیگه احتیاجی نیست، میتونید یه مقدار دسته هیتر رو فاصله بدید از CPU. دوباره یه جایی سفت شد دوباره دسته هیتر نزدیک میکنید و دوباره دور میکنید تا اون قسمت رو تمیز کنید و دوباره نزدیک. خب دور تا دور CPU رو من تمیز کردم. من بردو میچرخونم که دستم جلوی تصویر نیاد و شما فقط بردو ببینید. چسبا کامل تمیز بشه دور CPU، همین که CPU راحت در میاد. من برای این کار از این تیغای داسی دارم استفاده میکنم. شما میتونید از هر تیغ دیگه‌ای که دوست دارید، به فرض مثال از این تیغ که 011 میگن، از این هم میتونید استفاده کنید، هیچ مشکلی پیش نمیاد و شما محدودیتی تو استفاده نوع تیغ ندارید. اینجوری نیست که من بگم که حتما از یه تیغ خاصی باید استفاده کنید. لای SMD رو قشنگ تمیز کنید، چسبش از بین بره. هرچی کمتر چسب داشته باشه کارتون نتیجه بهتری بهتون میده، کار درصد خطاهاتون رو میاره پایین. بعد که حرفه‌ای تر بشید میتونید الان مثلا کمتر وسواس به خرج بدید برای تمیز کردن چسبا، چون با یه حرارتی که دستتون میاد که چه حرارتی باعث میشه که چسبا و غلای دور تا دور SMD ها آسیب نبینه، CPU رو در میارید و یه احتیاج هم نیست اونقدر بخواید ظرافت به خرج بدید و وقتتون رو تلف کنید. ولی من میخوام چون همه 0 تا 100 کار رو بهتون نشون بدم، میخوام با ظرافت با دقت همه مراحل رو انجام بدم، چیزی رو جا نندازم. خب این هم SMD اصلی مونه.
مقاومت کلاکمون. خب تمیزکاری تمام شده. من با یه مسواک چسبای اضافه رو پاک میکنم. این خمیرم از اینجا ور میدارم. که بعد از اینکه دارم تینر کاری میکنم اون خمیر کار کثیف نکنه. این خمیر روی هاردم میذاریم بمونه. اینم هدسینگ روی هاردمون هم میذاریم بمونه. کاری با اون نداره. میریم برای درآوردن مرحله اول دیرم. دمای هیترمون 350. من از باد 30 استفاده میکنم. شما برای این کار به یه دونه تیغه احتیاج دارید. یه همچین تیغه یا همچین تیغه که بین هارد و سی پی یو قرار میگیره. ببخشید بین دیرم و سی پی یو قرار میگیره و حرکت رو به بالای دیرم رو انجام میده. خب من قبلش یه مقدار روغن فلکسی میزنم. میتونید به صورت خشک هم در بیارید، ولی من روغن فلکسی میزنم که قلای دور تا دور سی پی یو، یعنی قلای اس ام دی های دور سی پی یو اون آسیب نبینه و لیم سردی نشه. خب دمای 350 و باد 30 از قسمتی نفوذ میکنم به قسمت دیرم که قطعات کمتری داره، مثل این قسمتی که دارید تو تصویر میبینید. دور تا دور میچرخونیم. 5 تا نقطه برای خودمون در نظر میگیریم، 4 تا نقطه برای خودمون روی سی پی یو در نظر میگیریم و هیترمون رو همینجور دورش میچرخونیم. خیلی به آرومی، اصلا عجله نکنید. 350 یه مقدار دیر قلا رو آب میکنه، ولی در عوض به دیرمتون آسیب نمیرسونه. اگه دقت کنید من روی هیتر رو به سمتی گرفتم که آیسی هاردمون نیست، یعنی بادمون به سمت آیسی هارد نره. اینا نکات ظریفیه که باید رعایت کنید. ببینید که تیغم داره نفوذ پیدا میکنه به داخل دیرم. همینجور چسب و عین پنیر همینجور نرم چسب میبریم تا انتها. اصلا عجله نمی کنیم، کارمون تمیز در بیاد. این همینطور یواش دور تا دورش رو میچرخونیم و میبینیم که دیرممون تمیز و سالم از سی پی یو جدا شد. حالا میریم سراغ سی پی یو. دیرم رو میذاریم کنار، میریم سراغ سی پی یو. سی پی یو هم همینطور از همین گوشه که قطعات کمتری دورش وجود داره سی پی یو رو در میاریم. بدون که عجله کنیم، فشار نمیدیم. این تیغه قرار نیست فشار داده بشه. تیغه باید خود به خود آروم وارد بشه. سی پی یو هم وقتی که دیدید از دور سی پی یو داره غل میزنه بیرون کم کم، یعنی اون سی پی یو آماده اینه که شما بلندش کنید. یعنی اصلا من تیغه رو فشار نمیدم، منتظرم تا خودش دیگه راه بده. دمای 350 هم به سی پی یو آسیب نمیزنه، یه مقدار کار طولانی تر میکنه ولی در عوض دستگاه آسیب نمیبینه.
الان تیغمون داره نفوذ میکنه به زیر سی پی یو. همه جای سی پی یو رو حرارت میدیم، حرارت پخش میکنیم. تیغمون قشنگ راحت داره وارد میشه. احساس کردیم که تیغمون تا وسط رفته، مچ دستمون رو به سمت راست یه ذره میچرخونیم تا سی پی یو بدونه که فشار بدیم از جاش در بیاد. به همین راحتی، نه پایه‌ای کنده شد و نه سی پی یو آسیب دید. همینطور که میبینید خیلی تمیز و مرتب در اومده. خب الان ما 3 مرحله داریم، یعنی ببخشید 4 مرحله داریم. صدای هیتر قطع بشه من براتون توضیح بدم. من دیرم و سی پی یو رو میذارم کنار، میذارم یه جای تمیز و مطمئن. ما الان 4 مرحله داریم. مرحله اول اینه که باید روی بردمون رو تمیز کنیم و کف بردمون یه جورایی آماده بشه برای نصب مجدد سی پی یو. مرحله دوم تمیز کردن دیرممونه، چسبا رو از روش پاک کنیم. و مرحله بعد تمیز کردن سی پی یو مونه که پایه‌هاشو تمیز کنیم، چسباشو پاک کنیم، آماده نصب روی برد بشه. مرحله چهارم هم سی پی یو شابلون کردن سی پی یو و دیرمه. خب من معمولا خودم از مرحله اول شروع میکنم، یعنی تمیز کردن پایه‌های روی برد تمیز و خوشگل انجام میدم، کارشو میذارم کنار. برای این کار باد دستگاه هیتر رو میذارم روی سی و حرارت 250. حرارت 220 باشه بهتره. من حرارت 250 دارم استفاده میکنم، کار سریعتر انجام بشه. شما میتونید از حرارت 250 220 استفاده کنید، مشکلی نداره. 230 240 همشون اوکیه. چسبای روی برد و قشنگ دور تا دور تمیز میکنیم با حوصله. اگر یک مقدار چسب اضافی بمونه باعث میشه که سی پی یو موقع نشستن خوب نشینه. اصلا عجله نمی‌کنیم، یه ذره این کار انجام میدیم تا جایی که راه داره چسبا رو تمیز میکنیم، از جاشون در میاد. خب برای ادامه کار باید غلای روی برد رو جمع کنیم. برای جمع کردن غل روی برد، یعنی غلای قدیمی که الان میبینید روی برد هست، یه مقدار مای فلکسی میزنیم، یعنی که همون روغن فلکس میزنیم. من از روغن فلکس همتچ استفاده میکنم، 223 یووی بهش میگن، که داخل قوطی‌های 100 میلی گرمیه. میریزم داخل سرنگ استفاده میکنم. دمای حویه‌مون رو میذاریم 370 360 370. نوک حویه‌مون رو تمیز میکنیم. این کار با حویه نوک تبری انجام میدیم. حویه هم که من برای این کار انجام میدم حویه TS 1200 که فوق العاده هیتر حویه عالیه.
غله رو همه رو جمع میکنیم تمیز، عجله نمی کنیم و سیم غلکشمون رو روی برد فشار نمیدیم، چون اگر فشار بدیم دیگه سیم غلکش ما تبدیل میشه به یه سنباده و یووی های روی برد رو ضعیف میکنه یا میسابونه و شما مجبور میشید که دوباره آیقکاری انجام بدید با چسب یووی. یه دردسرای خاص خودش داره. به خاطر همین پیشنهاد میکنم که عجله نکنید، فشار ندید و با حوصله کامل تمام غلای روی برد و جمع. من این هدسینگ رو ور میدارم از روی این کار تا کارمون تمام بشه. تمام غلا رو با حوصله جمع میکنیم. دوباره قسمت هایی که جا موندنم انجام میدیم کارشو. این کار باعث میشه که هم چسبایی که روی برد هست نرم میشه و همین که زمانی که دارید چسبا رو با تیغ تمیز میکنید تیغتون به این غلا و پایه‌های روی برد گیر نمیکنه که خدا نکرده پایه‌هاتون رو بکنه. خب من تقریبا غلا رو جمع کردم، این قسمت مونده، این قسمت هم بردارم. دیگه تقریبا بردمون غلاشو جمع کردیم. من تهویه‌رم روشن کنم که خیلی دود بلند شده. بچه ها حتما از تهویه استفاده کنید چون این دود واقعا دود خطرناکیه. یه مقدار صدا اضافه میندازه ولی اشکال نداره. خب یه لحظه من ویدیو رو پاس کردم، مشتری اومده بود، ادامه کار انجام میدیم. حالا با تینر و معمولا گوش پاک کن ما استفاده میکنیم، به خاطر این گوش پاک کن کثیفی ها رو به خودش جذب میکنه و توی برد پخش نمیشه. از بیرون به طرف داخل بکشید که این کثیفی ها زیر آیسی های دیگه تون و متالیزهای دیگه برد نره. یعنی تو همین نوایی که دارید کار میکنید این وسط همین قسمت باید متمرکز بشید، کارتون همینجا انجام بشه. یعنی کثیفی یا غل حالا هر چیزی که دارید همینجا تمیز بشه و دوربر سی پی یو نره. خب الان من مای فلکسی ها رو تمیز کردم دور سی پی یو. حالا چسبای اضافه رو که دور سی پی یو میبینید باید یه ذره با تیغ پاک کنم. برای پاک کردن چسبا هم شما میتونید از هر تیغی که دوست دارید و دستتون باش روون هست استفاده کنید. من از همین 011 که دارم استفاده میکنم با نوکش و دمای هیترم هم 220 میذارم. با حوصله تمام چسبا رو همینطور که میبینید برمیدارم. حالا امیدوارم که تصویر گویا باشه و کیفیتش خوب باشه. سعی کردم که 4K ضبط کنم. با بالاترین کیفیت ضبط کنم براتون، چیزی از قلم نیفته. دیگه معمولا یه بعضیا که تصویر ضبط میکنن یه کادری هم از خودشون گوشه تصویر میذارن. من برای اون کار باید یه دوربین دیگه هم میذاشتم که نیاز ندیدم. مهم اینه که شما کار رو قشنگ یاد بگیرید
و با جزئیات این کار آشنا بشید. برای من مهم اینه که شما یاد بگیرید. قرار نیست که چهره من بیادش همش جلوی تصویر که چهره منو ببینید. چهره من به درتون نمیخوره. شما همین صدای منو بشنوید و کار رو با دقت ببینید، از همه چی براتون مهمتره. من معمولا دوست دارم خودم کاری رو که حرفه‌ای بلدم به همکارام یاد بدم تا همکارام مجبور نباشن که گوشی رو زیر بغلشون بذارن هی این مغازه اون مغازه برن برای تعمیر کار. سعی میکنم تا اونجایی هم که میتونم اگر کسی سوال داره ازم، همکارایی که کار میارن بهشون یاد بدم خودشون انجام بدن. در نهایت اگر نتونستن انجام بدن من کار ازشون تحویل میگیرم و انجام میدم. خب برای تمیز کردن چسبای روی بردم که دارید میبینید که با حوصله همه قسمت ها رو دارم تمیز میکنم. بردو میچرخونم در زوایای مختلف، کامل نگاه میکنم که جای چسب جا نمونه، چون اگر یه چسب کوچیک یه جا بمونه همون باعث میشه که لبه سی پی یو خوب نشینه و جواب نگیرید. این کارهایی که دارم انجام میدم بارها و بارها انجام شده، نتیجه گرفتیم و روش‌های 100%، یعنی قلقیه که واقعا 100% جواب گرفته شده. آزمون و خطا نیستش که دارید میبینید. آزمون و خطاهاشو خودمون پس دادیم، قبلا تمرین کردیم، جایی رو بلد نبودیم از اساتید پرسیدیم، یه جای کارمون مشکل پیدا میکرد باز از اساتید دیگه میپرسیدیم، دلیل اینکه چرا جواب نمیگرفتیم بازم میپرسیدیم، کلیپ های آموزشی دیگران رو نگاه میکردیم، آزمون خطاها رو دادیم و حالا داریم کار رو یاد گرفتیم و جواب گرفتیم. حالا داریم همینا رو به شما دوستای عزیز انتقال میدیم. امیدواریم که به دردتون بخوره و اگه حتی این کلیپ رو یک نفرم ببینه و بتونه کار یاد بگیره برای من ارزش داره. خب تقریبا کف بردم تمیز شده. با این شد آشغالا رو جمع میکنم، از دور کار میارم وسط کار. و از وسط کار با یه دونه گوش پاک کن اینجوری به صورت چرخشی وقتی میچرخونم تمام آشغالا رو میگیره. بازم دور تا دور کار تمیز میکنم. یکی از SMD ها کنده شد، یادمون باشه که آخر سر جا بزنیم. SMD های دور CPU بیشترشون مهمن و باید باشن. خب حالا که کامل تمیز کردیم یک بار دیگه کامل زوم میکنیم
زیر لوپ حتما از لوپ استفاده کنید برای کار سی پی یو. من زیر لوپ کامل چک میکنم. ببینم جای چسب جا نمونده باشه. جای چسب جا مونده چسب تمیز کنم. این گوشه یه ذره چسب ور میدارم. اینجا یه مقدار چسب تمیز میکنم. هر جایی که احساس کنم چسب و آشغالی چیزی هست، توی حالت زوم من این آشغالا رو و این چسب های اضافی رو بهتر میرم. خب این گوشه رو هم چک میکنم. گوشه رو هم چک میکنم. اینجا هم یه چسب هست، اینا ور میدارم تا تمام چسبای دور رو باید ورداریم تا سی پی یو موقعی که میخواد بشینه کامل روی کف قرار بگیره. اینجا یه مقدار اگه دقت کنید یه مقدار چسب هست، میبینید. بازم من این چسب ها رو هم میگیرم. با دقت کامل بدون عجله همینجور ولش کنیم بره، احتمالش هست که به مشکل بخوریم. یک بار کار درست انجام بده آدم بهتر از اینه که یه سی پی یو رو چندین بار در بیاره و وقتش رو هدر بده. خب من دیگه اینجا چسبی نمیبینم، بازم روی بورد رو میگردم چیزی جا نمونده باشه. خب با یه مسواک به سمت بیرون اگر کثیفی چیزی هست میکشم که از بین بره، تمیز بشه. روی بورد آماده بشه برای غل کشی. خب ما یه قسمت داریم که باید پایه‌ها رو جوانسازی کنیم به قول اساتید، یعنی که یه غل تمیز بزنیم. این غلایی که الان دارید زیر روی بورد میبینید اینا غلای قدیمی که از قبل رو دستگاه بوده. حالا ما میخوایم اینا رو پاک کنیم، غل جدید بذاریم. من از غل 138 درجه استفاده میکنم. غل 138 درجه اونو میریزیم. بذار من نوک اینو تمیز کنم. یه مقدارم سر دوربین رو براتون بچرخونم این ورتر.
غل 138 درجه رو میریزیم روی کارمون. زیادم نباشه و یه مقدارم روغن فلکسی، همینطور که میبینید با همین ترکیب. خب ببخشید بازم پاس کردم، مشتری اومده بود. این غلی که ریختیم و این خمیر رو به آهستگی روی تمام قسمت‌های روی تمام پایه‌ها میبریم و غلاشون رو تمیز میکنیم بدون اینکه فشار بدیم. بدون اینکه بخوایم فشار بدیم این غل رو قشنگ روی تمام پایه‌های برد میکشیم تا همشون تازه بشن. این باعث میشه زمانی که سی پی یو رو میذاریم سی پی یو کامل تمام پایه‌هاش روی برد بچسبه. من این کار رو 2 بار انجام میدم چون کار خیلی مهمیه و توی نشستن سی پی یو موقع جا زدن واقعا بهمون کمک میکنه. یه بار پاکش میکنم، دوباره این کار رو انجام میدم. خب دوباره قرار 138 میریزم. این سری از غلکش استفاده میکنم برای این کار. خب گفتم این سری از نوک غلکش استفاده میکنم، از سیم غلکش استفاده میکنم برای پخش کردن غلای 138 درجه که کامل مطمئن بشم رو تمام پایه ها غل نشسته. به این صورت غل 138 رو همه جا پخش میکنم. خب بردو میچرخونم. دوباره غل 138 همه جا پخش میکنم. خیلی توجه کنید دمای هویتون استاندارد باشه، کالیبره باشه و از دمای زیاد استفاده نکنید.
خب گفتیم تمام پایا رو با قلع 138 درجه احیا میکنیم. حالا دوباره قلعایی رو که روی کار هست باید جمع کنیم. بازم خمیر قلع جدید میزنم، خمیر فلکسی جدید میزنم و این سری کف برد رو از قلعایی که زدیم پاک میکنیم. تمام قلعه رو جمع میکنیم. بهش میگن، به این قسمت میگن قلع کشی در واقع. قلعه روی کار جمع میکنیم. سیم قلکش رو به هیچ عنوان نباید روی کار فشار بدیم، چون گفتم قبلا هم گفتم اگر سیم قلکش رو فشار بدیم برای ما مثل سنباده عمل میکنه و متالیزهای روی کار رو از بین میبره. خب اینجا دیگه کار بردمون تموم شده، دیگه رو برد کاری نداریم انجام بدیم. برد رو تمیز میکنیم با همون روش های خودمون. یه گوش پاک کن و به سمتی که SMD های کمتری داره کثیفی ها رو میکشیم بیرون. خب این از کف کارمون. زوم میکنم کامل ببینید با دقت. تمام پایه‌هامون تمیز و آماده است برای اینکه CPU رو روی کار بذاریم. توی مرحله دیگه برد میذاریم کنار، میریم سراغ IC دیرم و CPU. خب گیره IC رو میاریم و ابتدا از دیرممون شروع میکنیم. دیرم روی IC میبندیم رو گیره. این روال کار مثل همون کف کاری که تمیز کردیم، یعنی همینطور باید قبلش با سیم قلع جمع کن قلعه رو جمع کنیم. کف کار با دقت نگاه میکنیم چسب جا نمونده باشه. خب روی دیرممون چسب جا نمونده، همینطور که میبینید تمیزه. فقط میمونه این که خمیر قلع 138 درجه رو میزنیم. دوباره با نوک هویه این خمیر قلع پخش میکنیم روی پایه هامون. و باز روغن فلکسی میزنیم. حتما هواکشتون روشن باشه که این دود و
ببره، دود توی ریتون نیاد. دودش فوق العاده خطرناکه و آسیب میرسونه به سیستم تنفسیتون. خب الان این قلب پخش شده، بازم روغن میزنیم. این سری بازم سیم قلکش قلا رو پخش میکنیم. چند تا پایه که سیاه با نوک هویه قسمت سیاه رو درست میکنیم. یه بار دیگه میبینیم که تمام پایه سیاهمون درست شد. خب حالا نوک سیم رو دوباره میبریم، قلای اضافه مون رو جمع میکنیم. هرچی قل اضافه روی آیسی هست جمع میکنیم. کارمون هم که تموم شد، سریع با تینر تمیزش میکنیم، هم تمیز میشه هم خنک میشه. خب دیرممون هم آماده است برای شابلون کردن. دیرم رو میذاریم کنار، میریم سراغ سی پیو. سی پیو دو قسمت داره برای تمیز کردن، یکی این ورشه یکی این ورشه. ما اول این ور قلاشو بر میداریم، بازم روغن فلکسی میزنیم. قلا رو بر میداریم. دمای هویتون گفتم بالای 360 نباشه. الان مال خودم 366 بود، کمش میکنم میذارم روی 360. دمای زیاد باعث میشه که سی پی تون آسیب ببینه. سی پی یو حساسه و نمیتونه دما رو از خودش دور کنه، دما رو تو خودش جذب میکنه و باعث میشه که خراب بشه. روی این قسمت هم باز همینطور برای آماده کردن قل 138 درجه رو میریزیم. بازم با سیم قل جمع کن، دور تا دور پخش میکنیم. 138 درجه رو سریع دوباره خنک میکنیم و تمیز میکنیم و در نهایت دوباره روغن میریزیم و قلا اضافه رو جمع میکنیم. اینجا کار در واقع پشت سی پی یومون تموم شده. با پشت سی پی یو هم دیگه کاری نداریم، میرسیم به جلوی سی پی یو. این جلوی سی پی یومون همینطور که میبینید یک عالمه چسب داره، باید چسبا باید تمیز بشه. خب گفتم یه چارت خازن اینجا داریم که این چارت خازن اصلا مهم نیست توی کار، کاری هم باشون نداریم، موقعی کار خودشون از بین میرن. قبل از اینکه شروع کنیم به تمیز کردن چسبا، روغن فلکسیمون رو دوباره میزنیم و اول قلای روی کار رو جمع میکنیم. تا اونجایی که میتونیم قلای روی سی پی یو رو جمع میکنیم که موقع تمیز کردن چسبا ابزار تمیز کنندمون به قلا گیر نکنه. تا اونجا که تونستیم قلا رو جمع کردیم.
خب با یه مسواک هم تمیزش میکنیم، مسواک و تینر. اینجا دممون رو میذاریم 300. و شروع میکنیم به تمیز کردن چسبای روی سی پی یو. ببینید دوستان، هیتر رو به صورت دائمی روی کار قرار ندید. یعنی میبینید که نرم شد، هیتر رو میبرید عقب، دوباره میارید جلو، هی میارید عقب، هی میارید جلو. همینطور با حوصله هیتر رو میبرید عقب، میارید جلو، دوباره میبرم عقب تا دوباره که میبینم سفت میشه میارم جلو. هیتر عقب جلو میکنید، با هیتر بازی میکنید که یک نواخت حرارت ندید به سی پی یو. خیلی با حوصله. شما حالا میتونید با تیغای دیگه هم استفاده کنید، از تیغای دیگه هم استفاده کنید برای تمیز کردن چسب. هر کس به قلق خودش از این تیغا استفاده میکنه. تیغای مختلف داریم برای تمیز کردن چسب، حتی با تیغای داسی شکل هم میشه تمیز کرد. حالا من دیگه با این عادت کردم و تیغ داسی هم استفاده میکنم. مهم اینه که موقعی که دارید چسبا رو تمیز میکنید آسیبی به یووی های روی سی پی یو تون نرسه. یعنی این یووی ها سابیده نشه، چسبا هم همه تمیز بشه. همینطور که دقت میکنید تمام چسبا از بین رفت. خب سریع سردش میکنیم دوباره. باز هم خمیر غلط 138 درجه رو میریزیم روی کار. اونو که بگیمون غلط پخش میکنیم. بعد از هر بار پخش کردن یه فوت میکنیم که اون گرما از بدن سی پی یو خارج بشه. و این سری باز روغن میریزیم، یک بار دیگه این کار انجام میدیم. این سری با سیم غلکش، نوک سیم غلکش رو دوباره تمیز میکنیم چون غل زیادی روشه. دوباره غل 138 درجه رو میریزیم، روغن رو میریزیم و شروع میکنیم به تمیز کردن پایا. اینجوری هم چسبای جا مونده تمیز میشه به وسیله سیم غلکشمون، هم پایه‌مون دوباره احیا میشه، پایه‌های سی پی یو مون. توی این مرحله دیگه کار تمومه. یه بار دیگه غل جمع میکنیم، غل اضافه رو سی پی یو مون آماده است برای شابلون زدن. اینجا کار تموم میشه. خب همینطور که میبینید دو طرف کار تمیزه. این برای کارم باید دوباره بررسی کنیم. میبینیم که چند تا غل جا مونده رفته زیرش. اون غل‌ها رو تمیز میکنیم چون قراره که روی این قسمت که پیشونی سی پی یو میشه دیرم بشینه، پس باید
کامل کف کار تمیز باشه. سی پی رو از روی گیره در میاریم و توی دستمون کامل همینطور که میبینید به این صورت قرار میدیم و تمیز میکنیم. هم این ور سی پی یو هم اون ور سی پی یو هر دو طرف رو تمیز میکنیم. دیرمون رو که از قبل آماده کردیم تمیز و آماده است. الان همه کارا انجام شده و باید شابلون کاری انجام بشه. چند تا نکته هم هست برای شابلون زدن، اونا رو بهتون میگم موقع شابلون که دیگه نکته‌ای نمونده باشه. اینم که دیرمونه. خب برای شابلون زدن کار حتما یه دستمال کاغذی تمیز رو 4 لا کنید به این صورت که تو تصویر میبینید. به صورت 4 لا 5 کنید. سی پی یو مونو یا دیرممونو که میخوایم شابلون کنیم قبلش دوباره تمیز میکنیم. بازم با یه دستمال کاغذی تمیز پاکش میکنیم، میذاریم روی اون دستمال کاغذی که داریم روش کار میکنیم. شابلونمون هم قشنگ سوراخاشو همونطور که میبینید الان میخوایم دیرم رو شابلون کنیم. سوراخاشو کامل تمیز میکنیم، مطمئن بشیم هیچ آشغالی داخل سوراخاش نباشه. بعدم با همون دستمال کاغذی یک بار خشکش میکنیم که آثاری روش نمونه. خب من فوکوس کنم براتون کارو ببینید. خب اینم تصویری که تو دوربین لوپ دارید میبینید. حالا ما یه مرحله داریم، یعنی آماده کردن غل. آماده کردن غل چجوریه؟ یه کارتک داریم برای استفاده برای شابلون زدن. ما غل 183 درجه استفاده میکنیم. من خودم از مکانیک استفاده میکنم، شما خودم از مکانیک استفاده میکنم. شما میتونید از غل جی سی هم استفاده کنید، میجینگ هم خوبه، کوکی هم استفاده کنید که دیگه خیلی بهتر. برای آماده کردن غلی که قراره برای شابلون کاری استفاده کنید، مقداری از خمیر غل روی در واقع کارتکتون میریزید به صورت که میبینید و با یه دستمال کاغذی روی اینو یه فشار میدید تا روغن این غل گرفته بشه. در همین حد بس، احتیاجی نیستش که خیلی روغن گرفته بشه، چون روغن هم نداشته باشه کار تمیز در نمیاد. خب پایه ها رو همه رو میزون میکنیم همینطور که میبینید. شروع میکنیم به زدن خمیرغل، یعنی که کارتک کشی روی شابلون. تمام سوراخ ها و حفره ها رو پر میکنیم تا هیچ چیزی باقی نمونه. خب با یه پنس نگه میدارید. من پنس از این ور نگه میدارم تا شما تو دوربین ببینید. دممون رو 250 تا 300 میتونیم بذاریم و باد سیمون باد خوبیه. ابتدا دور تا دور شابلون رو حرارت میدیم تا شابلون از بغلا باد کنه بیاد به سمت بالا و بعد کم کم از گوشه به صورت خیلی آروم شروع میکنیم به حرارت دادن به قسمت مورد نظرم. این قسمت شابلون زدن
دیرممون تموم شده. همینطور که دقت میکنید اینجا یکی از پایه ها خوب نگرفته، یه مقدار من قلبش اضافه میکنم، از جای دیگه براش قلب میارم. یه مقدار قلب روش گذاشتم. خب این یه پایه هم درست شد. اینجا هم یه قسمت هنوز کامل آب نشده. خب کار از شابلون جدا میکنیم به آرومی. پایه رو چک میکنیم که تمام پایه قل گرفته باشه و احیا شده باشه، پایه سازی شده باشه، چیزی جا نمونده باشه. یه مقدار روغن فلکسی میزنیم و دوباره با پنس نگه میداریم. یک بار دیگه حتما بعد از اینکه شابلون زدید یک بار باید پایه رو دوباره روغن بزنید و عین کاری که من انجام دادم با هیتر احیا کنید، باد بگیرید که بره سر جاش. حالا من زوم میکنم که کامل پایه ها رو ببینید. همینطور که میبینید تمام پایه ها یک دست یک اندازه و بدون مشکل. خب تمام پایه ها گرفته. از دیرم خیالم راحت شده. دیرم میذاریم کنار، میریم سراغ سی پی یو. برای سی پی یو هم به همین صورت که گفتم اول باز کف سی پی یو رو تمیز میکنیم که هیچ چربی اضافی نداشته باشه، آشغالی بهش نچسبیده باشه. دور سی پی یو یکم چسب داره، چسباشو باید تمیز کنیم. یه مقدار چسب این قسمت دیگه، یه مقدار چسب اینجاست، اینا رو تمیز میکنیم. خب آماده است برای شابلون زدن. اینجا هم ببینیم که یه مقدارم چسب تو این قسمته. این همه چالش هایی که موقع کار به وجود میاد. میای سی پی یو رو شابلون بزنیم، میبینی که یه قسمت چسب داره، چسب رو باید تمیز کنی. همینجوری نباید بری سراغ شابلون زدن. تمام چسب تمیز بشه، اوکی بشه. این دستمالی هم که تا کردی رو دوباره تاشو از اون ور برمیگردونیم. بازم سطح سی پی یو رو تمیز میکنیم. قبل از این کاری انجام بدیم با تینر و دستمال خشکش میکنیم. کار آماده است که شابلون رو بذاریم روش. بازم مثل
همونطور که دیرم رو تمیز کردیم شابلونشو، شابلون سی پی یو هم همونطور که می‌بینید سوراخاشو تمیز میکنیم، حفره‌ها کامل تمیز بشه، از هر دو طرف تمیز میکنیم و تینر اضافه رو با خشک میکنیم. یه فوت هم من میکنم تو. شما اگه پمپ باد داشته باشید داخل این سوراخ ها رو با باد بگیرید خیلی بهترم هست، ولی من حالا دقت کردم که آشغالی توش وجود نداره، تمیزه. خب دقیقا عین همون مراحلی که دیرم و شابلون زدیم، سی پی یو هم به همون صورت. غل روی کار میزنیم، با کارتک میکشیم. شابلون زدنش اصلا کاری نداره. تمام حفره‌ها که پر شد دور تا دورش هم تمیز میکنیم. حالا یه سری عادت دارن که بعد از اتمام کارتک کشی با یه دستمال کاغذی دور تا دورش رو یه دستمال هم میزنن که کامل تمیز بشه. حالا من این کار رو انجام میدم که چیزی جا نمونده باشه تو کارم. با پنس دو طرف آیسی رو نگه میداریم. دور تا دور شابلون اول حرارت میدیم، بغلای شابلون بیاد بالا. دور تا دور شابلون حرارت میدیم قشنگ، اصلا عجله نمی کنیم. شابلونمون قشنگ یه حالت کاسه‌ای بگیره و قشنگ خودش روی سی پی یو بنشونه. بعد از گوشه یه ذره شروع میکنیم به حرارت دادن پایه ها. اصلا عجله نمی کنیم و یه ذره این کارو انجام میدیم. خب تمام پایه های سی پی یو ساخته شد. تو این قسمت یکی از پایه ها نگرفته. برای این کار تمیز در بیاد معمولا من یه مقدار روغن میزنم. حواستونم باشه همین چیزا یه دفعه نیاد کارتون رو خراب کنه. یه بار روغن میزنم، دوباره خب اینجا دیگه مرحله شابلون زدن سی پی یو هم تموم شده. قبل از اینکه سی پی یو رو از توی شابلون در بیاریم کامل تمیز میکنیم سطح کار رو که مطمئن بشیم تمام پایه ها گرفته. خب بعد از شابلون زدن همیشه برای قسمت سی پی یو کف کار رو تمیز کنید که اگر خورده غل، خمیر غل چیزی هست لای پایه ها از بین بره. یک بار دیگه روغن میزنیم به کار.
تو این قسمت من باد رو 20 میذارم که پرتاب باد بالا نباشه، پایا به هم دیگه بچسبه و دوباره با دقت آروم تمام پایا رو حرارت میدیم تا پایه ها سر جای خودشون بیان بشینن. همونطور که میبینید تمام پایه ها دارن میان سر جای خودشون. این قسمت باد کم استفاده کنید تا پایه ها به هم دیگه نچسبن. تو این مرحله کارمون تمام شده. خب سی پی یو رو شابلون زدیم، دیرم هم شابلون زدیم. میریم مرحله بعد که مرحله نصب دیرم و سی پی یو روی برد دستگاه است. خب دوستان خسته نباشید، تا اینجای کار همراه ما بودید. امیدوارم که لذت برده باشید و تمام این کارا رو یاد گرفته باشید. رسیدیم به مرحله آخر، یعنی نصب سی پی یو و دیرم روی برد. خب تصویر رو براتون دو برابر میکنم. میارم بالا، فوکوس میکنم براتون که هم از روی دوربین ببینید و هم از روی روب. این قسمت کار بخش مهمیه. میخوام یه زاویه خوب تنظیم کنم که هم خودم خوب بتونم کار کنم، هم شما خوب ببینید. خب از روی دوربینم که اوکی هست، این سطح کار رو قبلا بررسی کردیم با هم دیگه، دیدیم که چسبی آشغالی چیزی نداره. سطح کار رو بررسی کردیم، این آشغالی چیزی نداره. یه مقدار خمیر میریزیم. خب ببخشید مشتری اومد، مجبور شدم پاس کنم. بودم سطح کار رو اول یه مقدار روغن میریزیم در حد کم. من عادت دارم با انگشت این روغن رو پخش میکنم. حالا یه سری با کارتک پخش میکنم، هر کی یه قلقی داره. من دوست دارم با انگشت این روغن رو پخش کنم. دمای دستگاهمون 320، باد دستگاهمون 25. یه سری با باد بالا کار میکنن برای اینکه پایه رو بچسبونن. من با همین باد 25 همیشه جواب گرفتم و مشکلی هم نداشتم. به شما هم پیشنهاد میکنم از همین باد 25 استفاده کنید. البته این هم بهتون بگم که نوع باد توی هیترهای مختلف فرق میکنه. من TR 1300 استفاده میکنم، بادش معمولا خیلی زیاد و قویه و 25 TR 1300 شاید
برابری کنه مثلا با 30 اعداد باد با هم فرق میکنه، ولی دما یه چیزی که کالیبره میشه همه جا یکی. توصیه میکنم حتما هیتراتون دماش کالیبره باشه، همینطور هویاتون. کار سی پی یو کار حساسیه، در صورت کالیبره نبودن ممکنه به بردتون آسیب وارد شه. این دوتا شاخص داریم بالا، یکی چپه یکی راست. طبق این شاخص ها سی پی یو رو قرار میدیم سر جاش. سی پی یو سر جاش قرار میدیم قشنگ بین شاخص ها. شروع میکنیم به حرارت دادنش. حرارت میدیم تا قشنگ سی پی یو سر جای خودش بشه. قشنگ میچرخونیم تا تمام پایه ها ذوب بشه. رو دمار بیشتری کردم که سریع کار انجام بشه، وقتی ویدیو گرفته نشه. سی پی یو حتما یه تکون بدید بعد از اینکه جا میزنه. ببخشید من بازم پاس کردم، مشتری میاد مغازه، من در از پشت بستم. بعد از اینکه سی پی یو تون سر جاش نشست، یه مقدار دوباره بازم دورش روغن میزنید، یه بار دیگه سی پی یو رو قشنگ یه تکون میدید. من مشتری اومد دیگه نتونستم قشنگ این کار رو انجام بدم، من همون اول باید این کار رو انجام بدم. موقع رکورد توی مغازه این مشکلات هم به وجود میاد. حالا طرف من در از پشت قفل کرده بودم، هی در میزد هی در میزد. شما که میبینی که من در رو بستم قفل کردم، مشغول کارم هستم. اون طرف فکر میکنه من صدای در نمیشه، من در میزنم.
تکونی که من خودم دوست داشتم خورد. حالا میریم برای گذاشتن دیرم. بازم یه مقدار واقعا میزنم روی کار و آماده میکنم که دیرمم بیارم بذارم سرش. گذاشتن دیرمم به همین صورت ما دو شاخص داریم بالا، نقطه هم که سر جای خودش، دیرممونم سر جای خودش، بین اون شاخص ها قرار میدیم. بازم با همون دمای 350 این کار انجام میدم و باد 25. خودش یه تکون خورد، رو جای خودش نشست، خیلی تمیز. منم یه تکون بهش میدم. تکون خیلی مهمه بچه ها، خیلی نباید تکون قوی باشه که پایا به هم دیگه بچسبه، بدون تکون هم نباید باشه. خب میریم برای تست دستگاه. من یه مقدار صبر میکنم که خنک بشه، یه مقدارم با تینر میریزم روش، با مسواک تینر میریزم روش، یه مقدار خنک بشه بردمون. ویدیو رو قطع نمی کنم، از حالت زوم در میارم، یه مقدار لوپو میدم اون بر که کامل بتونیم تصویر رو ببینیم با هم دیگه، تست دستگاه رو با هم دیگه ببینیم، لذت ببرید از کار. در واقع ما این سی پی رو امروز با هم دیگه زدیم، یعنی شما زحمت کشیدید نگاه کردید ویدیو رو تا اینجا، شما هم خسته نباشید. خب من تصویر لوپ رو دیگه قطع میکنم، برد رو در میارم و شاسی دستگاه رو میارم، برد رو داخلش جا میزنم، سوخته رو جا میزنم، باتری هم جا میزنم و سیم شارژر رو میارم بهش وصل میکنم تا وزن جریان کشی دستگاه رو ببینم چجوریه. خب دستگاه روشن شد، من این نور رو قطع میکنم که ببینید دستگاه روشن شده. دستگاه در حال شارژه و اینم از روشن شدن دستگاه. قبل‌تر ببینم قشنگ فوکوس بشه. همگی خسته نباشید که تا اینجا ویدیو اومدید و نتیجه کار داریم با هم دیگه میبینیم. امیدوارم که لذت برده باشید و حتما یاد بگیرید، از این کار درآمد کسب کنید. اینم دستگاهمون که روشن شده. اینم رو هم داشت نمیدونم کنم 2040 بود، نه خب دیگه زیاد اشتباه زدی رو همجا. کار دستگاه تموم شده دوستان.
دیدید که خیلی راحت سی پی یو دستگاه پوکو X3 رو ریوال کردیم و به نتیجه رسیدیم